و از اینکه لوله گذاریمون تموم شد میرسیم به مرحله کفکشی یا گذاشتن کفیای زیر تیر. در واقع همون قالب زیر تیرها هستن. اگه تو این تصویر ببینید اینجا این تختایی که روی این 4 تراشا قرار گرفتن و روی لوله ها اجرا شدن، این قالب میشه قالب زیر تیر یا همون تخته کفی زیر تیر. توی این مرحله برای اجرای کفکشی یا اجرای قالب زیر تیر میتونیم هم از قالب چوبی استفاده کنیم هم از قالب‌های فلزی. ابتدا میریم قالب چوبی رو بررسی میکنیم که چجوری میتونیم با قالب چوبی این کار انجام بدیم. برای که بتونیم از قالب چوبی استفاده کنیم باید ابتدا روی زمین این چوب‌ها رو کنار هم مونتاژ کنیم و کف زیر تیرها رو آماده کنیم. ابتدا باید این چوب‌های روسی یا این تخته‌های روسی رو کنار هم قرار بدیم تا عرض مورد نیازمون ساخته بشه. عرض این چوب‌های روسی توی بازار 10 سانتی داره، 12 داره، 15 هم داره. خب شما اگه بخواید یه قالبی درست کنین با عرض 30 سانت باید 3 تا چوب 10 سانتی کنار هم قرار بدین تا این عرضه بشه چقدر بشه 30 سانت. اگه مثلا بخوایم قالب زیر تیرمون رو 35 سانتی درست کنیم باید بیایم 2 تا چوب 10 سانتی قرار بدیم و یه چوب با عرض 15 سانت که جمعاً میشن 35 سانت. این عرض درست شده با عرض زیر تیر ما باید یکی باشه. الان توی نقشه اگر نگاه کنیم مثلا این تیر شماره 1 B11 B11 میشه اینجا، عرض رو به همون داده این پایین 45 سانت و مثلا تیر بعدی عرض رو به همون داده 45، باز هم تیر بعدی هم 45، این یکی 25، اینا 45 هم 35 35 و این یکی هم 30. خب برای اینکه این قالب زیر این تیر رو بخوایم درست کنیم مثلا این تیر که عرض 30 3 تا چوب 10 سانتی کنار هم قرار میدیم میشه 30. برای این یکی که 45 3 تا چوب 10 سانتی میشه 30، یه دونه 15 سانتی میذاریم کنارش میشه 45 سانت. برای اینکه 25 یه چوب 10 سانت و یه چوب 15 سانت که جمعا میشه 25 سانت. خب به همین ترتیب میایم برای تمام تیرها این قالب‌ها رو آماده میکنیم. یعنی برای همه تیرها این کفی‌ها رو روی زمین ابتدا آماده میکنیم و بعد میبریم روی لوله قرار میدیم. برای اینکه این کفی‌ها رو آماده کنیم این تخته‌های روسی هم که اینجا شما میبینید ضخامتشون 2 سانته، معمولا توی بازار طولشون 6 متریه. البته اگه شما سفارش بدید ممکنه 4 متری یا 3 متری هم برای شما برش بدن، ولی به طور استاندارد معمولا با طول‌های 6 متری هستن. میان یک سری پشتبند پشتشون قرار میدن و بعد چوب‌ها رو روشون قرار میدن و هر کدوم از چوب‌ها رو با 2 تا میخ به این پشتبنده محکم میکنن. خب تمام این چوب‌ها باید به هم دیگه چفت بشن که از این درز مابین چوب‌ها شیری بتون یا بتون خارج نشه. فاصله این چوب‌های پشتبند هم بین 60 تا 80 سانتی متره. خب بعد از اینکه کفی‌ها آماده شد میبریم اینا رو روی کار اجرا میکنیم. همونجوری که تو این تصویر میبینید کفی‌ها میان روی لوله اجرا میشن. طول مابین ستون‌ها معمولا متغیره. مثلا ممکنه 6 متر باشه، خب یه تخته روسی 6 متری کاملا اینجا فیت میشه. ولی اگه به طور مثال 5 متر و نیم بود مجبوریم تخته‌هامون رو بارش بزنیم تا این طول 5.5 متری رو بتونیم پوشش بدیم. اینجا اگه توی تصویر نگاه کنید تمام کفی‌ها از قبل آماده شده و اینجا دپو شده با توجه به اون عرض تیرها و بعد این کفی‌ها رو روغن میزنیم و روی لوله‌ها سوار میکنیم. راه دوم برای اجرای قالب زیر تیر استفاده از قالب‌های فلزیه. لوله گذاری و اون چوب‌های 4 تراش هیچ تفاوتی با اون مراحل قالب چوبی نداره. فقط به جای اون تخت‌های روسی کفی که روی این 4 تراش‌ها قرار می‌گرفتن میاد قالب فلزی استفاده می‌کنیم. اگه عرض تیر ما 50 باشه از قالب مدولار 50 سانتی استفاده می‌کنیم. 40 30 20 هر عددی باشه با توجه به اون عدد میایم قالب مختص خودش رو اینجا قرار میدیم و اینها به هم پیل میشن و اینجوری میشه قالب زیر تیر ما با استفاده از قالب فلزی. پس تو این مرحله میایم کفیامون رو روی لوله قرار میدیم. اون پشتبندی که زیر کفی‌ها قرار میگیره و بهتون توضیح دادم و کفی‌ها با میخ به این پشتبندها متصل میشن معمولا طولشون 80 سانتیه، چون نهایت عرض تیرهای ما در ساختمان مسکونی به طور مثال 60 سانتی متره و چوب‌های پشتبند به طول 80 سانت کفایت میکنه، چون بعدها ما میایم قالب‌های آویز رو نصب کنیم که در ادامه بهتون توضیح میدم. بنابراین پشتبندها رو اگه دقت کنید طولشون از کفی‌ها باید بیشتر باشه. اینجا همونطوری که می‌بینید یک کفی 3 متری اینور قرار دارن، یک کفی 3 متری اونور و بعد مابینش رو
پوشش میدن و این فضا رو کامل پر میکنه. چون ممکنه تو کارهای مختلف چوب ها رو برش بدین و بعد برای پروژه بعدی دوباره این تیکه ها استفاده بشه. معمولا توی نقشه ها وقتی عرض ستون شما 50 سانتی متره، شناجتون هم یا اون تیرتون هم 50 سانتی متری میدن. پس موقعی که داری کفی ها رو روی لولا قرار میدین باید جای کفی ها رو تنظیم کنید با عرض ستونتون و یکی باشه. موقع بتون ریزی ستون هم موقع قالب بستن روی قالب ها شلنگ تراز میزنن تا بتونن ستون رو تو چه ارتفاعی بتون بریزن، چون اگه بتونه کمتر یا بیشتر بشه موقعی که کفی ها رو قرار میدن شما میبینید که بتون ستون یک مقدار کمتر یا بیشتر از اون ارتفاع کفی شده. پس قبل از بتون ریزی ستون هم روی قالب ها شلنگ تراز زده میشه تا ارتفاع نهایی بتون ریزیمون رو بدونیم چقدره. مثلا یکی ستونه اگه دقت کنی یک مقدار بتونش کمتر از اون ارتفاع مورد نظر ریخته شده و پایین اون قسمت کفی و ستون میبینی که یک فضای باقی میمونه که بعداً بتون از جا خارج میشه و ما باید تو مرحله کف کشی هم به اون فضا رو پر کنیم. ولی اگه بتون ریزیمون رو به صورت اصولی ریخته باشیم تا ارتفاع مورد نظر، معمولا مشکلات دیگه نخواهیم داشت. اینجا میبینید که ارتفاع بتون نهایی ریخته شده یک مقدار از اون ارتفاعی که میخوایم کفی ها رو قرار بدیم پایین تره. اینجا بعدا باید چوبی چیز قرار بدیم و این فاصله رو پر کنیم. این لوله رو هم میبینید که ابتدا لوله پایینی اجرا شده و بعد لوله بالایی و بعد همین چوبای 4 تراش و تخته 2 سانتی هم روش قرار گرفته.